به نام خدا. من دکتر کریم رستگار هستم. موضوعی رو که در اینجا میخوام خدمتتون ارائه بدم فرضیه جدیدی در مورد چگونگی ایجاد منظومه شمسیه. علاقه من به این موضوع به علت کارم بر روی منشأ حیات بود، اما به علت اینکه نظریه قبلی در مورد چگونگی ایجاد منظومه شمسی نمیتونست پاسخگوی منشأ حیات باشه، من بدین فکر افتادم که بر روی چگونگی ایجاد منظومه شمسی کار کنم. حدوداً مدت 15 سال بر روی مدل‌های مختلفی، حدوداً 50 مدل میشه گفت، کار کردم تا نهایتاً به مدلی که الان میخوام خدمتون ارائه بدم رسیدم. این مدل با مدل قبلی که الان مورد نظر جامعه علمی هست بسیار متفاوته. در ابتدا ببینیم فرضیه موجود چیه. طبق نظریه جدید که بر اساس فرضیه کانت لاپلاس شکل گرفته، منظومه شمسی ما از یک صحابی که اون رو صحابی خورشیدی مینامند ایجاد شده. این صحابی حدوداً 4 میلیارد و 600 میلیون سال پیش بر روی هسته‌ای که در درونش ایجاد شده بود شروع به انقباض میکنه. مواد درون این صحابی با سقوط آزاد بر روی هسته به تدریج بر روی اون جمع میشن و یک پیش ستاره رو ایجاد میکنن. از آنجایی که صحابی خورشیدی ما از ابتدا دارای یک مقدار اندکی شتاب زاویه‌ای بود، طبیعتاً شتاب زاویه‌ای پیش ستاره ما هم به تدریج بالا رفت. این شتاب زاویه‌ای مانع سقوط مواد از سطح پیش ستاره به مرکز اون شدن. به جای آن مواد در حول پیش ستاره در یک دیسکی شروع به دوران کردند. این دیسک به تدریج اندازه و وزنش افزایش یافت تا اینکه حدوداً 1/3 از کل مواد صحابی رو شامل گردید. در چنین وضعیتی دیسک از تعادل گرانشی خارج شد و تقارن خودش از دست داد. مواد در قسمت‌های معینی از اون تجمع نموده، رشد کردند و این در حالی است که حلقه‌های اطراف اونها از وجود مواد پاک شد. نتیجه این امر در دراز مدت ایجاد کرات مختلف بود. با شروع فاز تیتوری و وزش بادهای شدید از سطح پیش ستاره ما، مجموعه ما از باقی مانده مواد صحابی کلاً پاک شد و منظومه متولد گشت. حدس میزنن که کل دوران ایجاد منظومه شمسی ما حدوداً 10 میلیون سال بوده. اکنون به نظریه جدید میپردازیم. نظریه جدید رو تا اونجا که امکان داره من به طور خلاصه و خیلی ساده خدمتتون ارائه میدم. موضوع برمیگرده به حدوداً 4 میلیارد و 560 میلیون سال قبل در یکی از بازوهای کهکشان راه شیری، کهکشانی که ما درش زندگی میکنیم. در اون موقع یک ابر بزرگ مولکولی وجود داشت که به طور طبیعی به چند قسمت تقسیم شد. 2 قسمت از این ابر مورد نظر ماست. یکی از اون تکه‌ها بزرگتر و یک قطعه کوچکتر بود. قطعه بزرگتر به علت جرم بالاتر به سرعت منقبض شد و تشکیل یک ستاره بزرگ و بعداً در اثر انفجار یک سوپرنوا داد. اما قطعه کوچکتر در کنار این سوپرنوا هنوز در حال انقباض بود. با انفجار این سوپرنوا از درون این ستاره بزرگ قطعات متعددی به فضای اطراف با سرعت بسیار زیاد شلیک شد. یکی از این قطعات که به سمت قطعه کوچکتر از ابر مولکولی که ما از این به بعد صحابی خورشیدی نامش میذاریم شلیک شد، قطعه M0 بود. قطعه M0 همون قطعه‌ای هست که از این به بعد سرنوشتش مورد نظر ماست.
فاصله بین انفجاری که موجب ایجاد M0 شد تا صحابی خورشیدی ما چیزی حدوداً 60 سال نوری بود. در بین این راه M0 از حالت گداخته در اومد و منجمد شد. M0 وارد صحابی خورشیدی میشه. صحابی خورشیدی ما در اون مرحله دارای یک مرکز یا هسته بود و اطرافش گازها به تدریج بر روی هسته فرو می‌ریختن. M0 ما که وارد این صحابی میشه، دو عامل در تعیین مسیر اون خیلی مهمه. اول وجود این هسته مرکزی، دوم مقاومت گازهای اطرافه. ما در این انیمیشنی که ملاحظه میکنید مسیر M0 رو محاسبه کردیم. این مسیر نشون میده که M0 اول به شکل بیضی در حول مرکز میچرخه، اما به تدریج قطر بیضی کم میشه و به صورت مارپیچ M0 به سمت مرکز افت میکنه. نکته مهم دیگری که در رابطه با M0 تذکرش مهمه افزایش جرمش است. M0 در ضمن حرکت در درون صحابی خورشیدی دائما جرمش به علت ریزش مواد افزایش پیدا میکنه. همینجوری که قبلا گفته شد، جرم اولیه M0 حاصل انفجار سوپرنووا بود، اما جرم ثانویه‌ای که بر روی M0 ریخته شده حاصل مواد موجود در صحابی خورشیدیه. نکته سومی که در رابطه با سرنوشت M0 در درون صحابی بسیار مهمه ایجاد حرکت دورانی است. M0 در ضمن چرخش در حول هسته صحابی شروع به دوران به دور خود میکنه. علت دوران M0 به دور خودش دو عامل هست. عامل مهمتر ریزش مواد درون صحابی بر روی هسته است. این مواد در ضمن اینکه بر روی هسته ریزش میکنن با قسمت قدامی M0 برخورد میکنن. این نوع برخورد باعث ایجاد دوران M0 به دور خودش میشه. عامل دوم اختلاف چگالی موادیه که با دو ناحیه داخلی و خارجی قسمت قدامی M0 برخورد میکنن. این اختلاف شکالی بازم نیروی ایجاد میکنه که باعث دوران M0 به دور خودش میشه. این دو عامل هر دو در یک جهت عمل میکنن و باعث تشدید دوران M0 به دور خودش میشن. با ورود M0 به صحابی خورشیدی به علت جرم بالای اون دارای جوی میشه. مواد در ریزش بر روی M0 از درون این جو میگذرن. بعضی از مواد گرد و غبار بسیار نرمی هستن که در ضمن عبور سرعتشون کم میشه، اما به آرامی بر روی سطح M0 فرود میان. اما مواد درشتر در برخورد با جو حرارت دیده و سطحشون ذوب میشه و بعد از اون به آرامی بر روی سطح M0 فرود میان. اما گروه سوم موادی هستند که به علت جرم بالا در برخورد با جو M0 حرارت دیده اما با ضربه بر روی سطح M0 فرود میان. چگونگی ریزش مواد در شکل‌گیری شابسنگ هایی که بعداً بدون اشاره میکنیم نقش بسیار مهمی دارند. عامل چهارمی که در سرنوشت M0 بسیار مهمه بالا رفتن حرارت درونی اون در ضمن چرخش در صحابی خورشیدیه. M0 مواد رادیواکتیو با نیم عمر کوتاه زیادی رو در درون خودش داشت. فعالیت این مواد باعث افزایش درجه حرارت در درون M0 شد به حدی که باعث ذوب کامل درون M0 شد و این ذوب کامل در نهایت طبقه بندی جدیدی رو به M0 داد، به طوری که مواد سنگین مانند آهن و نیکل در مرکز و مواد سبک مانند مواد سنگی در لایه خارجی قرار گرفتند و مواد سنگی آهنی هم بینابین اونها قرار گرفتند. در این حالت M0
دارای 4 لایه است. 3 لایه حاصل انفجار سوپرنووا و 1 لایه خارجی که حاصل ریخته شدن مواد سابی خورشیدی بر روی اونه. حالا ببینیم M0 که به این ترتیب از درون ذوب شده سرنوشتش در درون سابی چی میشه؟ همونجوری که گفتم با گذشت زمان سرعت دورانی M0 به دور خودش افزایش پیدا میکنه. این افزایش سرعت تا حدی بالا میره که باعث تغییر شکل M0 از کروی به شکل عدسی میشه. اما این چرخش دورانی همچنان با سرعت فزاینده‌ای ادامه پیدا میکنه، به طوری که مواد موجود بر روی سطح خارجی M0 به علت افزایش سرعت دورانی و گریز از مرکز به فضای اطراف پراکنده میشن و در نهایت باعث ایجاد یک کمربند استوایی به دور M0 میشن. اما همچنان سرعت دورانی M0 بالا میره و افزایش این سرعت دورانی M0 رو که حالا به شکل عدسیه به شکل میله‌ای در میاره. ریزش مواد از دو انتهای این میله همچنان ادامه داره. اما افزایش سرعت دورانی M0 باعث میشه که مرکز گرانشی M0 به 2 قطعه تجزیه بشه و شکل M0 رو از شکل میله‌ای به شکل دنبلی در بیاره. ریزش مواد از دو سمت این دنبل ادامه داره. با توجه به اینکه یکی از این مراکز گرانشی در درون M0 بزرگتر از دیگریه، مقدار ریزش مواد از این سمت کمتر از اون قسمتی هست که کوچکتره. ادامه این هم باعث میشه به تدریج اون قسمتی که کوچکتر مواد زیادتری از دست بده و کوچک و کوچکتر بشه. حالا دنبل ما از حالت تقارن در میاد، یک سمت بزرگتره یک سمت کوچکتره. موادی که به علت سرعت دورانی M0 از سطح جدا میشن سرنوشت خاصی دارن که ما اونها رو در این انیمیشن محاسبه کردیم. همینجور که میبینید قسمتی از این مواد دوباره بر سطح M0 فرود میاد، اما قسمتی از این مواد هم جذب مرکز سحابی میشن. در نهایت M0 به شکل یک دنبل نامتقارن در اومد. با گذشت زمان علیرغم افزایش دائمی جرم M0 سرعت دوران اینقدر بالا رفت که باعث گسیختگی و تجزیه M0 به 2 قطعه نامساوی شد. حاصل انفجار M0 غیر از ایجاد 2 قطعه اصلی، مقدار زیادی از موادی که در یک صفحه استوایی به دور این دو میچرخند. این مواد به علت مقاومت سحابی عمدتاً بر روی مرکز میریزند. قسمت دیگری از این مواد هم در بند نیروی گرانشی 2 قطعه گرفتار شدند. این مواد باز هم به علت همون نیروی مقاومت گازهای اطراف به تدریج بر روی یکی از 2 قطعه فرود میان. بعد از انفجار این 2 قطعه به صورت یک بیناری به دور همدیگه میچرخند، اما همون نیروهایی که باعث افزایش سرعت دورانی M0 به دور خودش بود باعث افزایش سرعت چرخش این 2 قطعه هم به دور یکدیگه میشه. در طول زمان با افزایش این سرعت این 2 قطعه به تدریج از همدیگه دور میشن، اما وجود نیروی درگ افکت در نهایت باعث میشه که این 2 قطعه کاملا از همدیگه جدا بشن. قطعه بزرگتر در مدار بیرونی و قطعه کوچکتر در مدار درونی قرار میگیره. با توجه به سقوط آزاد مواد سحابی بر روی مرکز که سرعت اون از سرعت سقوط مارپیچی قطعات بیشتر هست، قطعه بزرگتر که خارج قرار داشت از سحابی خارج شده و برای همیشه در مداری ثابت به دور مرکز میگرده. این قطعه سیاره نپتون رو تشکیل میده. حال ببینیم که سرنوشت قطعه کوچکتر در و درون سحابی چی هست. همینجور که میدونید سحابی دائما در حال تراکم و جمع شدن بر روی مرکزشه. با افزایش تراکم سحابی سرعت افزایش جرم و دوران
این قطعه به دور خودش افزوده میشه، به طوری که در مدت کوتاهی از نظر وزن و سرعت دورانی حتی از قطعه اولیه هم بالاتر میره. در طول زمان به علت افزایش سرعت دورانی همون اتفاقاتی که بر سر قطعه اولیه یعنی M0 اومد بر سر این قطعه هم میاد، یعنی تغییر شکل میده، کشیده میشه، دنبله میشه و در نهایت گسیخته میشه و به دو قطعه نامساوی تقسیم میشه. قطعه بزرگتر در مدار خارجی و قطعه کوچکتر در مدار داخلی قرار میگیره. با توجه به افزایش سرعت جمع شدن سحابی، به سرعت سحابی از گرد قطعه بزرگتر جمع شده و قطعه بزرگتر در خارج از سحابی در مداری ثابت برای همیشه به گرد مرکز میچرخه. این سیاره اورانوسه. حال ببینیم سرنوشت قطعه کوچکتر در درون سحابی چی میشه. سحابی در حال جمع شدنه و تراکم بسیار زیادتری رو پیدا کرده.